مدیرتون منو خواست. میدونم. اون معلم کلاستم اونم گفت نمیتونی این مدرسه بیای. من گزارشتو دیدم. میانگین امتحانات فقط 42 بود. انضباط غیر قابل قبول. فعالیت ها شرکت نداری. با هیچ کس حرف نمیزنه. جواب سوالا رو هم نمیده. اصلا میدونی غم من از غم تو بیشتره. مادر حتی اگه ول کنه و بره باز مادره. زنت اگه ول کنه و بره دیگه زنت نیست. ولی بازم من هر روز میرم اداره. خوب کار میکنم. وقتی هم میام غذا میپزم. بعدش تو چی؟ یه بزدلی. برای یه مشکل کوچیک از همه چی دست کشیدی؟ حتی به این فکر نکردی که اگه از مدرسه بابا رو بخوان به بابا توهین میشه؟ مگه تو درسا رو نمیفهمی؟ وقتی شنیدم عصبانی شدم. از رو عصبانیت به معلمت گفتم پسر من خیلی باهوشه. یه فرصت دیگه بهش بده. الان از جدایی مادرش قصه میخوره. برای همین نمیتونه خوب رفتار کنه. تو به من فرصت بده. منم بهت نتیجه خوب میدم. من اشتباه گفتم؟ عیبی نداره. بالاخره باید یه کاری کرد که آبروت نره. میدونی چیه؟ منم یه دفعه از قصه به گریه افتادم. بعد حس کردم خوب شدم. چون به این فکر کردم که روحامو داره. روحام قدرت منه. ولی میدونی چیه؟ تو نقطه ضعف منی. خیلی خوب. بیا یه بغل بده من. هیچ کدوم از حرفای منو به دل نگیر. فوقش میریم یه مدرسه دیگه. الان دیگه کلاست شروع میشه. شنبه میام میبرمت باشه؟ وایسا. این شکلاتا برای توه. ممنون بابا. وایسا بابا. روحام نقطه ضعفت نیست. روحام قدرتته. هیچ وقت گریه نکن بابا. مامانی که بذاره بره دیگه مامان نیست. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.